سلام. موقعی که ما با یه نفر آشنا میشیم اولین سوالی که ازش میپرسیم چیه؟ ما معمولا میپرسیم که مشغول چه کاری هستید؟ شغلتون چیه؟ برای زندگی چی کار میکنید؟ بحث ما امروز راجع به دستاورد و دستاورد محوریه و جامعه‌ای که توش دستاورد محوری اولویت اوله. ما وقتی با یه آدمی آشنا میشیم و سری به رسانه‌های اجتماعی میزنیم، مثل فیسبوک، مثل اینستاگرام، مثل لینکدین، چیزایی که از اون آدم میبینیم چیزهایی که مثل دستاوردهای شغلیشه، مدارکی که گرفته، جایی که کار میکنه، سمتی که داره، حلقه دوستانشه، تعداد آشنایانشه، جاهایی که اون آدم بسیار خوشحال بوده در جشنها، در مراسم و خود به خود با توجه به اینکه هر روز هم صنعت سلفی و داشتن فیلتر هر روز بهتر و بهتر میشه، عکس هایی که میگیریم هر روز پر جذاب‌تر، جذابتر و بی‌نقص‌تر میشن و ما امروز سطحی از خودشیفتگی رو داریم که در تاریخ بشر با این میزان سطح خودشیفتگی هیچ وقت روبرو نبودیم. این اطلاعات تا حدی به ما میگه که ما با چه آدمی روبرو هستیم در اون سوی پروفایلش یا اون چیزهایی که به عنوان بگیم که ماسک خودش یا پرسونای خودش داره به ما میگه توی شبکه‌های اجتماعیش. و سوال خود ما هم یادمون باشه که این رو داره تحریک میکنه، یعنی ما هم از اون آدم همین اطلاعات رو بیشتر میخوایم. امروز ما یه وسواسی داریم که معطوف به جایگاه اجتماعی یه آدمه که بیشتر تمرکزمون اینه که دستاورداش چیه، شغلش چیه، محل زندگیش چیه، توی سیستم طبقاتی قدرت کجا قرار گرفته و موفقیت رو کاملا به عنوان ارزش نگاهش میکنیم. یه سوال حیاتی باید بپرسیم، اینه که ما ارزش‌های حیاتی همدیگر رو میشناسیم یا صرفاً همدیگر رو به عنوان یک محصولی از میزان دستاورد برآورد میکنیم؟ البته چجور دستاوردی؟ باز دستاوردهایی که اجتماع به اونها اهمیت میده و برای اونها اعتبار قائله. تو این شرایط دستاوردهای اجتماعی که فقط مرکز توجه ماست، با سلامت روان ما چه اتفاقی خواهد افتاد؟ ما به این مبحث میگیم مخمسه دستاورد. آیا کاری میشه کرد که از این چرخه پررنج بیرون رفت؟ سوال دیگه، چه چیزی ما رو به انسان تبدیل میکنه؟ آیا انسان بودن یک تعریف بیولوژیکه؟ آیا به ذات انسان بودن کافی نیست برای اینکه بتونیم در حلقه انسانهای دیگر باشیم و در جامعه انسانی باشیم؟ جامعه امروز ما به شدت مشغول انسان زداییه و از کسایی که از این الگو تبعیت نمی کنند با عنوانهایی مثل بازنده و شکست خورده یاد میکنه و اونها رو یه جوری به کنج میرونه. چرا نمیتونیم انسانها رو بر مبنای انسانیت اندازه گیری بکنیم بلکه بر مبنای توقعات جامعه اندازه میگیریم و این چه تبعاتی داره؟ برای که توی جامعه امروز ما انسان تصور بشیم باید تحقق آرمان‌های جامعه رو داشته باشیم و مطابقت داشته باشیم با آرمان‌های جامعه یا حداقل تظاهر به اونها داشته باشیم که مثلا اگر هم حالمون خوب نیست عکس‌هایی بذاریم توی اینستاگراممون که نشون بدیم شرایط خوبه. ما مدت هاست از این صرف نظر کردیم که همدیگر رو به عنوان انسان ببینیم و فقط دستاوردهای همدیگر رو ببینیم. ما سوال اصلیمون این بود که از چه کسی هستی به چه میکنی تبدیل پیدا کرد و این خیلی نقطه مهمی در روابط انسانیه که تو کی هستی؟ یعنی که تو چی کار میکنی؟ چیا داری؟ اینکه تو چی داری یا چه میکنی اصل ذاتی نیست، در صورتی که اون یکی سوال که تو کیستی یک سوالیه که اصالت ذاتی داره و سوال اول که تو چه چیزی داری این چیزهایی که مطابق با ارزش جامعه است. مثلا یه زمانی توی تاریخ پول داشتن مثلا نمک، یه زمانی داشتن آهن
به عنوان ثروت مطرح میشد که الان اصلا و ابدا مطرح نیست. و طی همین مسئله اینجور مسائل هم تغییر میکنه، مثل داشتن مثلا رمز ارزهایی بوده که یه روزی قیمت داشته و الان قیمتش صفره. حال ما داریم به سمت مادیگرایی محض میریم. این یه حقیقتی که قابل انکار نیست. ما تحسین میکنیم آدمایی رو که موفقیت مالی خوب دارن و عناوین شغلی جذاب. به خاطر همینم هست که سوال اولمون همینه دیگه، چی کار میکنی؟ شغلت چیه؟ ولی اگر سوال میپرسیدیم که چه کسی هستی؟ برای زمانه فراغت چی کار میکنی؟ چی میخونی؟ چه خدمتی به اجتماعات میدی؟ با دیگران چگونه رفتار میکنی؟ میزان همدلیت چیه؟ خونده هات چیه؟ چه کتابی آخرین بار خوندی؟ چه فیلمی آخرین بار دیدی؟ دستاوردهای معنویت چیه؟ چه اتفاقی میافتاد؟ سوالها فقط بر مبنای اینه که انگار مختصات آدم رو توی این هرم قدرت توی جامعه تشخیص بدیم که بدونیم که اون آدم کجای این هرم وایستاده به عنوان یک مهره. مثلا وقتی من میگم که کشیرم، صندوق دارم، من آبدارچی هستم، من یک کارگر ساده هستم و یه زمانی برمیگردم میگم من مدیرم، من توی فلان شرکت خوب در همچین جایگاه بالایی کار میکنم، اون وقت شما چشمت برق میزنه و میگی که الان میتونم حرفاتو گوش بکنم، الان حرفات جدی‌تر خواهد بود برای من، الان من یه پیش‌فرضی دارم که اگر شما یه سمت شغلی خیلی فوق‌العاده داری یا بسیار پولدار هستی، احتمالاً هر چی میگی به حقیقت و واقعیت نزدیک‌تره. حالا توی یک شرایطی هست من به شما میگم که من نویسندم، من یوتیوبرم، من ورزشکارم. بعد شما پیش خودت فکر میکنی که یعنی چی؟ یوتیوبر یعنی چی؟ یعنی که چقدر پول در میاری؟ جایگاه قدرتت کجاست؟ جایگاه اجتماعیت کجاست؟ ولی الان من به شما میگم مثلا 5 میلیون دنبال کننده فالوور دارم. بعد میگم خب دارم متوجه میشم که این رو میتونم نسبتش بدم با جامعه مادی. یعنی که کتاب نوشتم و 100,000 جلد فروش رفته. بعد میگی تونستم نسبتش رو با جامعه مادی پیدا بکنم، پس میتونم تو رو ارزش گذاری بکنم و اونقدر تعریفی که برای احترام دارم بهت بدم. پس در واقع سوال آخرمون اینه که چقدر پول در میاری یا جایگاهت توی اجتماع چقدر شایسته احترام طبق الگوهای اجتماعیه. یه روانشناس آمریکایی داریم به نام لئون فستینگر که نظریه‌ای داره به نام نظریه مقایسه اجتماعی و توی این نظریه بیان میکنه که ما چگونه خودمون رو با دیگران مقایسه میکنیم. مثالهاش خیلی مثالهای جالبیه. یه نمونهش مثلا الگوهای زیبایی. امروز الگوهای زیبایی چه شکلیه؟ امروز داشتن سیکس پک، داشتن جاولاین، خط فک، داشتن مثلا گونه های برجسته یا حالا هر کدوم از اینها که میبینیم که طی زمان هم عوض میشه، داشتن عضلات پرورده یا مثلا داشتن هیکل لاغر، و شما خودت رو با اون فریمی که بهت دادن، قابی که دادن مقایسه میکنی و خودت هم یک ارزشیابی درونی میکنی که آیا من ارزشمند هستم یا نیستم. خب این چه اثری روی سلامت روان ما داره؟ چه اثری روی عزت نفس ما داره؟ ارزشی که ما برای خودمون قائلیم چگونه توی این بازی دچار تغییر میشه؟ همین مثال برای دستاوردهای مالی هم وجود داره که اسمشو میذاره رات تریس یا مسابقه موش که راجب دستاوردهای مالی کاملا صحبت میکنه. یعنی موشهایی که توی 1000 تو گیر کردن و به دنبال پیدا کردن غذا و منابع هستند. و اگر دقت بکنید میبینید که جامعه امروز یک رات ریس بزرگ برای اکثر آدم‌هایی هستش که توش هستند و بر مبنای کاملا استروئید عمل میکنه. و یه مسئله که داره اینه که انگار هیچ وقت هم هر میزانی که شما دستاورد داری کافی نیست. ما همیشه نیازهامون و
پولی که به دست میاریم از هم فاصله بیشتری میگیرن، هرچند که آیا اسمشو بذاریم نیاز یا آرزو. یعنی یه زمانی من فکر میکردم ساعت دلم میخواد بخرم، ساعت خوب قیمتش چقدره؟ $50، $100، $300، $500. این رقم بزرگ میشه تا میزان صدها هزار دلار. راجع به ماشین این رو داریم، راجع به بستنی داریم، بستنی با روکش طلا، راجع به کشتی تفریحاتی، ماشین های که با طلا و الماس آذین شدند و شما انگار هر چقدر که بیشتر میدوی از اون فاصله که با اون رویاهات بزرگتر میشه و از اون رویاهات فاصله بیشتری میگیری. و اتفاقی که میفته ما شروع میکنیم هدف گذاری کردن. یکی از اون چیزهایی که تو این دنیا وجود داره فروختن آرزوه که ما به یک تناقض دیوانه‌وار درگیرش هستیم. یعنی ما پولی رو که با زحمت خیلی زیاد به دست میاریم هزینه میکنیم برای یاد گرفتن سبک زندگی نسبتاً پوچ و پررنجی که این جامعه برای ما تصمیم میگیره و بسیار پرتخریب. انگار ما اشتیاق زیادی برای برده شدن داریم و جالب اینه که برای این کار پول هم پرداخت میکنیم. خیلی از ما شب و روز دنبال کلاس ها و معلمینی میگردیم که راه خوشبختی، موفقیت، سلامت رو توی یه دونه پکیج به ما ارائه بدند و توی این 1000 تو ما بتونیم پنیرهای بیشتر یا منابع بیشتری پیدا کنیم. و معمولا هم هدفاشون خیلی واضحه دیگه، هدف گذاریه و دویدن و استمراره که همشون هم معمولا از جامعه اقتصادی و سیستم بانکداری نشأت میگیره. و ما چقدر خودمونو صرف جامعه مصرفی میکنیم که جامعه ما رو به رسمیت بشناسه؟ اما برای چی؟ در روم باستان میگفتن که برای اینکه جامعه از شما تعریف معتبری داشته باشه، اون میزان ارزش شما در چشم دیگرانه و برای اینکه ارزش شما در چشم دیگران بالا بره شما باید دستاورد داشته باشی. یه آدمی هست به نام بیونگ چول هان، متولد کره جنوبیه، کتابهاش به زبان آلمانی هست، یک فیلسوفه و یه کتابی داره به نام جامعه فرسودگی شغلی و راجع به یه سری مطالب صحبت میکنه که مطالب به نظر من خیلی جالب بود. میگه ما سیر تحولی رو که داشتیم از قرن قبل به قرن اکنون از یک جامعه منضبط به سمت یک جامعه دستاورد محور تغییر شکل دادیم. قبلا ما میگفتیم که سوژه هامون باید مطیع باشند، الان میگیم که سوژه هام باید دستاورد داشته باشند، محصول داشته باشند. الان مطیع بودن حرف اول رو نمیزنه بلکه دستاورد داشتنه. ببینید که چقدر از شغل‌ها ایجاد شده که مثلا شما اینفلوئنسری و این دیگه به ذات خیلی توی بگیم 30 سال پیش 50 سال پیش آنچنان جایگاهی از اعراب نداشت. در جامعه مطیع به ما چی میگفتن؟ میگفتن که چه کاری رو نمیتونی بکنی، قانون چیه و توی این خط باید حرکت بکنی. ولی توی جامعه‌ای که دستاورد محوره به شما میگن که همه کاری میتونید انجام بدید و به عنوان یه رویکرد مثبت نگرانه این کار رو هم تفسیر میکنند. خب آیا من میتونم محور این جامعه باشم؟ وقتی میگن که چه چیزی میتونی بشی، یعنی چه چیز مادی میتونی داشته باشی، یعنی چه جایگاهی میتونی داشته باشی و در مقابل اون انسان‌ها به تو میتونن احترام بذارن. جامعه انضباطی چی کار میکرد؟ با مطیع کردن آدم‌ها آسیب‌هاش به اجتماع این بود که با مجازات و زور و تحمیل به اخلاقیات مردم آدم‌ها رو به مجرم تبدیل میتونست بکنه یا رانده شده. در صورتی که جامعه دستاورد محور صرفاً رویا میفروشه. ما بیشتر کار میکنیم، انگیزه بیشتری هم داریم، ما برده های پربهره تری هستیم و بهره ورتری هستیم که حتی نیاز به ارباب هم برای شلاق زدن خودمون نداریم. ما خودمون رو شلاق میزنیم و
استادانی که سبک زندگی برای ما ایجاد میکنند که چگونه بدویم برای اینکه تا سرحد مرگ سرگرم این به دست آوردن باشیم. مزرعات جامعه دستاورد محور چیا میتونه باشه؟ یکی اینه که تو این جامعه دستاوردهای شما خیلی زود پوچ میشه و تاریخ انقضا پیدا میکنه. باید همواره تلاش بکنی که همواره موفق بشی و بدون موفقیت کاملا بی‌ارزشی. این چیزیه که توی محیطهای کاری خیلی از شما میبینید که هر سال باید یک مدرک جدید بگیریم. مدرک 2 سال پیش دوباره باید امتحان داده بشه. مدرک جدیدی اومده که مدرک قبلی مورد قبول نیست و مدرک روی مدرک روی مدرک و شما یهو نگاه میکنی که توی 30 سال گذشته چقدر مدرک گرفتی و چه تعدادی از اینها منقضی شده، در صورتی که جامعه قبل شما یه دونه مهندسی میگرفتی، یه مدرک پزشکی میگرفتی، پرستاری میگرفتی و اون تا آخر عمرت برات کار میکرد. ولی الان اصلا این گونه نیست. جامعه مطیع با نه اداره میشد و چه چیزایی تولید میکرد موقعی که فشار به مردم می آورد؟ دیوانه و جنایتکار. حالا جامعه امروزی که دستاورد محور چی تولید میکنه؟ افسرده و بازنده. و انتخاب عجیبیه بین انتخاب دیوانه ها و جنایتکارا و افسرده ها و بازنده ها. در جامعه جدید نداشتن دستاورد گناه کبیر است و بازنده ها گناهکاران ابدی این جامعه. حال برای فرار از این مطلب که عصر خودشیفتگی ماست که ما بگیم که عصر نارسیسیزم چه باید کرد براش؟ دلیلی که خودشیفتگی انقدر اشاعه پیدا میکنه چیه؟ اینه که مردم جهان میزان فزاینده ایشون دارن به خودشیفته تبدیل میشن. خیلی خوب. ما به ظاهر میگیم که خودشیفته ها بدن و خودشیفتگی خوب نیست. اما با تعریف های موجودی که انجام دادیم اینه که طبق الگویی که داریم که دستاورد محوره، خودشیفته ها بهترین الگوها برای به دست آوردن دستاورد هستن. چجوری میتونیم اونا رو سرزنش بکنیم؟ در جامعه‌ای که به شما محصول میفروشه و خودشیفته ها بهترین آدم ها برای گرفتن این محصولند، پس جامعه شما رو داره به این سمت سوق میده. خب اینکه من خودم رو مرکز توجه برای تحصیل و رقابت قرار بدم یا اینکه یه جور دیگه التماس و گدایی بگیم که نظرات مثبت شما رو در مرکز توجه بودن قرار بدم، کدومش رو انتخاب میکنم؟ چون که من باید بالاخره تو این سیکل بمونم. یه چیز رو بتونیم درک بکنیم، اینه که ما نارسیسیزم یا نارسیسیستیک پرسونالیتی دیسوردر یا به اختصار NPD که یک اختلال شخصیت توی DSM-5 با این تمایلات خودشیفتگی فرق خیلی زیادی داره. یعنی ما تو اون رنج نرسیدیم که بهش بیماری بگیم. در تمایلات خود بزرگبینی یا خودشیفتگی احساس خود بزرگبینی اهمیت خاص داشتند، اینکه من نیاز زیادی به تحسین دارم و آدم‌ها رو دور و برم جمع می‌کنم برای اینکه توجه بیشتر بگیرم. با توجه به معیارهای امروز تعریف قهرمان امروزمون ما هستش دیگه، چون قرارمون همین بود دیگه. ارزش من وابسته به نظر دیگرانه و خودشیفته ها تو این کار بی‌نظیرن دیگه، خیلی خوبن تو این کار. توی این مسابقه رت ریس میتونیم بگیم که دستیابی به اون موفقیت اهمیت داره و احتمالاً با الگوی خودشیفته ها این مسئله بیشتر میتونه به وقوع بپیونده با له کردن آدمای دیگه و جلب نظرشون. خودشیفته ها توی یه دونه حباب زندگی میکنن و فکر میکنن که مرکز جهانهای کوچیک خودشون هستند و فکر میکنن جهانهای دیگری هم وجود نداره و از دیگران صرفاً به عنوان یک موتور تغذیه برای تحسین و تعریف استفاده میکنن. جالبه جامعه برای این کار نه تنها جریمه نداره بلکه اونها رو تشویق هم میکنه. حالا خودنمایی و خودپرستی و خودتنیدگی ما جشنشون میگیریم، توی پروفایلمون میذاریم
و جهانی رو میذاریم متظاهر و که اخلاقیات آنچنان جایگاهی توش نداره و جامعه تبدیل به جامعه خودشیفته ها میشه. خب یه سوال دیگه، نارسیسیست ها جامعه امروز رو به وجود میارن یا جامعه امروز نارسیسیست ها رو به وجود میاره؟ یه سوال دو سویه است طبیعتاً، ولی چیزی که وجود داره بستر جامعه اکنون اینه که ما رو به سمت خودشیفته بودن سوق میده و برای این کار پاداش در نظر میگیره برای ما. اگر ارزشی رو که از خودمون میپنداریم با توجه به دستاوردمون باشه، خطرش چیه؟ اینه که یه روزی اگر دستاورد نداشته باشیم احساس بی‌ارزشی خواهیم کرد، درسته؟ و طبیعتاً ما همواره نمیتونیم که دستاورد داشته باشیم. ما خودمون رو دوست داریم بر اساس دستاوردهامون. خب دستاورد به ذاته اصلاً چیز بدی نیست و مثبت انگاشتن موفقیت اصلاً چیز بدی نیست، ولی مسئله اینه که موفقیت ها نمیتوانند مدام باشند. قسمتی از زندگی ما هم میشه با رنج و شکست آمیخته است. حالا اون زمانی که موفق نیستیم چه کار باید کرد؟ زندگی آمیخته ای از رنج ها، روزهای شادی، روزهای غم، شکست ها و همه اینها مخلوط با همه. همه چیز قرار نیست به دستاورد و پیروزی منجر بشه. یه چیزی رو بپذیریم، دستاوردهای ما تا حد زیادی وابسته به محیط اطرافمونه و یا بگیم شانس و به شرایط خیلی بستگی داره. خیلی وقتا این بردار برایندی که این جایی که ما اکنون توش هستیم رو داره تشکیل میده خیلی معنیش نیست که همش روی قابلیت خود ماست، ولی ما موقعی که ارزش ذاتی خودمون رو بر این مبنا در نظر میگیریم خودمون رو تو وضعیت متزلزلی قرار میدیم و تا وقتی که اجازه میدیم شرایط اجتماع این گونه ما رو برآورد بکنه و ما رو تایید و تصدیق بکنه، پامون رو داریم توی جایگاه متزلزلی قرار میدیم. اگه ورق برگشت ما تبدیل به همون مردم بازنده میشیم که جامعه پرتمون میکنه بیرون و بی ارزش میشیم. سوال، ارزش چیه؟ آیا سابجکتیوه؟ این یه سوال خیلی چالش برانگیزه که به دنبال چیزی که اجتماع میخواد اگر نری عواقبش بسیار زیاده و این کار بسیار دشواره. شاید صحبت کردن راجبش کار آسونی باشه، ولی ایجاد یک عزت نفس بر مبنای ارزش ذاتی که پایدارتر باشه، کارهایی بکنید که برای خودتون ارزشمنده نه برای دیگران، کار آسونی نیست. این که من دنبال تایید پذیری از بیرون نباشم، من یه کتابی بخونم، یه فیلمی نگاه کنم، یه کار دستی بکنم که قرار نیست کسی بگه آفرین، کسی قرار نیست بگه به به، کار سختیه. رفتن این راه بسیار دشواره، شجاعت بسیار زیادی میخواد و انحراف از نظر جهان برای اکثر ما محاله. شاید اولین قدممون این باشه که این بار با کسی اگر روبرو شدیم و خواستیم باهاش گپ بزنیم بگیم که یه مقدار از علایقت برای من بگو، یه مقدار برای من از اوقات فراغتت بگو، روزهای تعطیل تو چه کار میکنی، به چه چیزی علاقه داری. شاید این اولین قدم باشه. مراقب خودتون باشید. وقت بخیر.